وقت بخیر به هنرجوهای عزیز. امروز قراره آموزش بافت این پترن بسیار زیبا رو به همراه نقشه خوانی داشته باشیم. این قسمت جلوی کار هستش، این قسمت پشت کار هستش. بافت ما در 20 رج مدل کامل میشه و 20 رج بعد دوباره مدل از اول تکرار میشه. من اومدم 2 تا 20 رج بافتم که مدل کامل براتون جا بیفته. بافت ما به همراه نقشه هستش. اگر آموزشش رو دوست داشتی لایک کن، برام کامنت های انگیزشی بذار تا آموزش های دیگه‌ای براتون ضبط کنم و ارائه بدم. و اگر همینطوری وارد پیجم شدی کلید سابسکرایب رو فعال کن، عضو کانالم شو تا دسترسی به همه آموزش ها رو داشته باشی. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. خب تعداد دونه‌ای که برای این پترن باید در نظر بگیریم باید مضربی از 32 باشه. یعنی بافت ما از 32 تا 32 تا 32 تا مدل تشکیل میشه. و اگر دوست داشتید حاشیه برای کارتون در نظر بگیرید، اگر ابتدای کار مثلا 3 تا یا 4 تا در نظر میگیرید، به انتهای کارتون هم باید با همون 3 یا 4 تا تموم بشه. من برای این بافت حاشیه در نظر نگرفتم، فقط یه دونه ابتدا و انتهای کار، چون فقط جهت آموزش هستش. بافت ما به همراه نقشه هست. خطوطی که میبینید از بالا به پایین یعنی به صورت عمودیه یعنی به زیر، و خطوطی که به صورت افقی یعنی خط راست هستش از چپ به راست، این میشه دونه هامون رو یعنی به رو باید ببافیم. و اون قسمتی که حالت قرمز هست با خط قرمز مشخص کرده یعنی باید دونه هامون رو جابجا بکنیم. در ابتدای کار من میام دونه حاشیه رو برمیدارم و 3 تا دونه طبق نقشه یعنی به رو باید ببافم. پس 3 تا دونه به رو. حالا من جهت این که بخواد، چون در رج اول دونه هامو میخواستم جابجا کنم، یه رج کامل دونه هام رو به رو بافتم و اومدم روی کار که بتونم راحت تر این کار رو انجام بدم. بعد از اینکه این 3 تا رو بافتیم، حالا میام 3 تای از این 6 تا میام 3 تای دوم رو از پشت میگیرم به این شکل و این 3 تا رو از جلو میارم سر میل و 1 2 3 4 5 و 6. به این شکل پیچم رو انجام دادم. حالا 4 تا دونه باید به رو ببافم. 1 2 3 و 4. حالا 6 تا دونه به زیر. 1 2 3 4 5 و 6. حالا 4 تا دونه به رو. 1 2 3 و 4. باز جابجایی 6 تایی داریم. اول میام این 3 تا به زیر رو دوم رو از جلو میگیرم و این 3 تا رو از پشت به این شکل میارم سر میل و به زیر میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. و حالا 3 تا دونه به رو. 1 2 و 3 و این هم دونه حاشیه. این از رج اول. رج پشت کار یا همون رج های زوج، دونه ها رو ما به همون شکلی که میبینیم میبافیم. یعنی دونه های زیر به زیر، دونه های رو به رو بافته میشه.
دوباره دونه به زیر و دونه به رو. دوباره دونه به زیر و دونه به رو. و این هم دونه حاشیه به این شکل. خب درجه 3 دونه حاشیه رو بر می دارم. حالا 2 تا دونه به رو می بافم. حالا این 3 تا زیر، این رو باید بره این قسمت، پس این 3 تا زیر رو از جلو می گیرم و این یه دونه رو از پشت میام. اول 3 تا دونه به زیر رو می بافم و بعد یه دونه رو. حالا از این 5 تا این 2 تا رو باید از پشت بگیرم، میخوام بیارم اینجا و این 3 تا از جلو میارم سر میل. اول 2 تا دونه رو میبافم و حالا 3 تا دونه به زیر. جابجاییمون به این شکل میشه. حالا میام 2 تا دونه به رو میبافم، 6 تا دونه به زیر، 2 3 4 5 و 6. حالا میام 2 تا دونه به رو میبافم. این 2 تا با این 3 تا، این 2 تا میخواد بره این ور، پس میام این 3 تا رو از جلو میگیرم و این 2 تا از پشت میارم سر میل و حالا 1 2 و 3. 2 تا دونه به رو میبافم. حالا یه دونه رو میخوام بیارم این قسمت، پس این یه دونه رو از پشت میگیرم و این 3 تا از جلو به این شکل میارم سر میل و این دونه به رو و حالا 1 2 و 3. 3 تا دونه به زیر و حالا 2 تا دونه به رو و این هم که دونه حاشیه. به این حالت پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 5 میام دونه حاشیه رو بر میدارم، این بار یه دونه به رو میبافم. حالا این رو میخواد بیاد این قسمت، پس این 3 تا زیر رو میام از جلو میگیرم و این یه دونه رو از پشت. حالا میارم سر میل و میبافم 1 2 و 3 و این یه دونه به رو. حالا 3 تا دونه به رو میبافم 1 2 و 3. حالا از اینجا میام این 2 تا رو از پشت میگیرم، میخوام بیارم اینجا و این 3 تا از جلو. اول 2 تا دونه به رو میبافم و حالا 3 تا دونه به زیر به این شکل. حالا میام 6 تا دونه رو میبافم به زیر 1 2 3 4 5 و 6 به این شکل. حالا باز باید این 2 تا بیاد این قسمت، پس این 3 تا رو به این شکل از جلو میگیرم و این 2 تا از پشت.
میارم سر میل و میبافم. 1 2 و 3 و این هم 2 تا دونه به رو. دوباره 1 2 3 تا دونه به رو میبافم. باز جابجایی دارم، دونه رو رو از پشت میگیرم و این 3 تا دونه از جلو. دونه به رو و 3 تا دونه به زیر، دونه به رو و این هم که دونه حاشیه. کار به این شکل میشه. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 7 دونه حاشیه رو برمیدارم، باز جابجایی داریم. میام این 3 تا رو به این شکل میگیرم و این یه دونه رو به این حالت میاد سر میل. حالا به این شکل 1 2 3 و این یه دونه به رو. حالا 1 2 3 4 5 6 تا دونه به رو دارم. حالا این 3 تا رو میام میلم هدایت بشه سمت چپ، به این شکل 3 تا یکی باید انجام بدم به این حالت. حالا 6 تا دونه به زیر رو میبافم. 2 3 4 5 و 6. حالا 3 تا یکی باید بکنم، جهت دونه ها تغییر میکنه، میلم باید هدایت بشه سمت راست، دونه ها به این شکل. حالا این 3 تا رو با هم به این حالت یکی میکنم. دوباره 1 2 3 4 5 6 تا رو به رو میبافم. حالا این یه دونه رو به این شکل از پشت میگیرم، این 3 تا از جلو، دونه رو میاد کنار روها قرار میگیره و 3 تا دونه به زیر و این هم دونه حاشیه. کار به این حالت در میاد. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. خب درجه 9 میام دونه حاشیه رو بر میدارم. 1 2 3 تا دونه به زیر میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 تا دونه به رو که بافتم، یه دونه از این زیرها هم به رو بافته میشه. حالا 1 2 3 4 5 و 6. 6 تا به زیر که بافتم، دوباره این زیر به رو بافته میشه. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 و 3 تا دونه به زیر و یه دونه به این دونه حاشیه و کار به این حالت در میاد. پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 11 دونه حاشیه رو بر میدارم، 3 تا دونه به زیر میبافم و حالا 8 تا دونه به رو. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. حالا میام 3 تا دونه به زیر. 1 2 3. بعد از بافت 3 تا به زیر به این شکل 2 تا ژوته میندازم. حالا 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 تا دونه به رو، دوباره 3 تا دونه به زیر و این یه دونه به رو. کار به این حالت در میاد. درجه 12 دونه حاشیه رو برمیدارم. این تیکه چون ژوته داره، ژوته رو بهتون بگم، میام دونه های رو به رو، زیر به زیر بافته میشه. دونه به رو، دونه به رو، میرسم به این 2 تا ژوتم.
ژوته اول رو به این شکل به رو، ژوته دوم رو ببینید این که اینجوریه میرم پشتیش، این رو میگیرم میارم سر میل و بعد به رو میبافم و بعد ادامه بافتم. باز دونه ها رو به همون شکلی که میبینم میبافم. درجه 13 دونه حاشیه رو بر میدارم، 3 تا دونه به زیر میبافم. حالا 8 تا دونه به رو، 1 2 3 4 5 6 7 و 8. حالا میام 3 تا دونه به زیر میبافم، 1 ژوته، 2 تا دونه به زیر میبافم، 1 ژوته. حالا 3 تا دونه به زیر میبافم، 1 2 3 4 5 6 7 و 8. 8 تا دونه به رو و 3 تا دونه به زیر و این هم که دونه حاشیه. کار به این شکل در میاد. درجه 14 هم دونه حاشیه رو بر میدارم، ژوته ها همه به رو بافته میشه ولی باز بهتون نشون میدم. ببینید باز دونه ها به همون شکلی که میبینم میبافم. رسیدم به ژوته، ژوته به رو، دوباره این دوتا رو، ژوته به رو و ادامه بافت میبافم. درجه 15 دونه حاشیه رو بر میدارم. حالا باید این قسمت دونه رو بیاد سمت راست، پس از پشت میگیرم و این 3 تا رو از جلو به این شکل دونه رو میارم سر میل و حالا 3 تا دونه به زیر، 6 تا دونه به رو، 1 2 3 4 5 و 6. حالا از این 4 تا این 3 تا دونه رو باید از جلو بگیرم و این یه دونه از پشت. حالا 3 تا رو میارم سر میل، 1 2 3 و این دونه به رو هم به زیر بافته میشه. حالا 1 2 3 4 تا دونه به زیر میبافم. دوباره این دونه رو میخوام بیاد این سمت، پس از پشت میگیرم و این 3 تا از جلو. این دونه به زیر بافته میشه، دونه رومون. و حالا 3 تا دونه به زیر، 1 2 و 3. 6 تا دونه به رو، 1 2 3 4 5 و 6. حالا این 3 تا رو به این شکل میگیرم و این یه دونه به این حالت از پشت. سه تا دونه به زیر، این یه دونه به رو و این هم که دونه حاشیه. به این شکل پشت کار رو میبافم، برمیگردم. درجه 17 دونه حاشیه رو برمیدارم، یه دونه به رو، دوباره یه رو میخوام اضافه بشه، پس میام از پشت میگیرم و این 3 تا از جلو میارم سر میل و میبافم. به این شکل. حالا 1 2 3 تا دونه به رو میبافم. حالا این 3 تا رو به این شکل میگیرم، 2 تا رو میخوام بره چپ. به این شکل میارم سر میل و میبافم و 2 تا دونه به رو، 6 تا دونه به زیر، 1 2 3 4 5 و 6.
دوباره 2 تا رو میخوام بیاد این سمت، پس میام از پشت میگیرم و این 3 تا از جلو میارم سر، 2 تا دونه به رو، یه دونه، 2، 3 تا دونه به زیر و حالا 1، 2، 3، 4 تا دونه به رو. حالا 3 تا دونه به رو باید ببافم، 3 تا، چون یه دونه باید بره این سمت. پس میام این 3 تا رو به این شکل میگیرم، این رو میاد این سمت، 1، 2، 3، 1، 2 و این هم که دونه حاشیه به این شکل. پشت کار رو میبافم. در درجه 19 دونه حاشیه رو بر میدارم و 2 تا دونه به رو میبافم. حالا این یه دونه رو میخوام بیاد این سمت، پس رو یه دونه رو از پشت میگیرم، این 3 تا به این شکل میاد اینجا. حالا یه دونه رو، 3 تا زیر. دوباره این قسمت این 2 تا رو میخوام بیاد اینجا، پس این 3 تا رو از جلو میگیرم، این 2 تا از پشت میارم سر میل و حالا میبافم، 1، 2، 3 و این هم 2 تا دونه رو. 2 تا دونه روی بعدی رو هم میبافم و حالا 6 تا دونه به زیر، 1، 2، 3، 4، 5 و 6. حالا 2 تا دونه به رو میبافم، یه دونه، نه، 2 تا، 2 تا رو باید بدم این قسمت، پس این 2 تا رو از پشت میگیرم، این 3 تا به این شکل میاد. دو تا دونه به رو و 3 تا دونه به زیر. از اینجا دوباره این 3 تا دونه به زیر رو میگیرم، این یه دونه رو میاد این سمت، از پشت دونه رو میام، 3 تا دونه به زیر، یه دونه به رو و 2 تای بعد و این هم دونه حاشیه. کار به این حالت در میاد. پشت کار رو میبافم. خب بعد از اینکه رج 20 رو بافتیم، دوباره رج ما از رج 1 شروع میشه و مدل ما دوباره از رج 1 همینطور تکرار میشه. 20 رج که بافتیم دوباره از رج 1 و به این ترتیب بافت به این زیبایی رو به ما میده.